به نام خداوند مهربان و مالک فصل بهار. دوستان عزیز، لذت زندگی تو خلوت روستا هیچکی نیست. هر کسی پی زندگی و پی نان خودشه. نه کسی کار به کار کسی داره، نه کسی تو حاشیه میره، نه کسی حق کسی رو پایمال کنه. هر کسی حق و اندازه خودش رو میدونه و اندازه خودش تلاش و زحمت میکشه. بهار فصل نعمته، فصل آرامش، فصل زیبایی خدا، فصل برآورده شدن خیلی از آرزوها. دوستان عزیز، انشالله که همیشه تنتون سالم باشه، ولی باور کنید زندگی کنید فقط بدون حاشیه، بدون اینکه عمم چی گفت، پدرم چی گفت، مادرم چی گفت، خالم چی گفت، رفیقام پشت سرم چی گفتن. فقط زندگی کنید برای خودتان، برای آرامش درونتان. شما وقتی که زمانی که بدنتون درد میکنه، این شما هستین که درد میکشین، نه دیگران. پس برای خودتان زندگی کنید. انشالله که زندگی خوبی و واسه خودتون رقم بزنین و زندگی آغاز کنین که خودتان، وجدانتان، روحتان همیشه و همیشه در آرامش باشه. دوستان، از خداوند فصل بهار، فصل ربیع میخوام که همیشه دلاتون شاد، قصه هاتون دور از زندگیاتون و جیباتون همیشه پر پول باشه. امیدوارم که زندگی به کامتون